دیگه نمیخواستم این شمای وارمرم و به این سادگی استفاده کنم. برای همین تصمیم گرفتم یه همچین چیزی ببافم. نمیدونم اسمشو چی بذاریم، روشمی، کاورشم. نظر شما چیه؟ اسمشو چی بذاریم که به این شکل روی شماتون قرار میگیره و یه فضای رویایی و آرامش بخش براتون میسازه. که هم میتونین روی سفره 7 سینه‌تون، توی اتاقتون، میز شامتون استفادهش کنین. کلا هر وقت احتیاج به احساس بهتری داشتین، میتونین از ایشون استفاده کنین. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت احتیاج داریم به کریستال سایز 8. بچه من اینجا از کریستال پلاستیکی استفاده کردم که تقریبا 100 گرم شد، ولی پیشنهاد من بهتون این که جهت ایمنی چون زیرش آتیش روشن میشه از این کریستالای شیشه‌ای که به صورت ریسه‌ای میتونین خریداری کنین تهیه کنین. اونا رو دیگه بخرین خیالتون راحته که به هیچ وجه ممکن نیست مهراتون آب بشه. ولی اگه میخواین با پلاستیکی ببافین در ادامه یه سری نکته بهتون میگم که بهتون کمک میکنه که ایمنی کارتون بیشتر باشه. و تقریبا 9 متر نخ ماهیگیری شماره 4. برای شروع تقریبا 150 سانت نخ جدا کنین. اگه دستتون رو باز کنین به اندازه دست بازتون نخ جدا کنین تقریبا سایز مناسب میشه، نه زیاد بلنده و نه زیاد کوتاه. حالا داخل نختون 4 تا دونه مهره بندازین. به این شکل. حالا چهارمی و یا همون آخری رو تو دستتون نگه دارین. به این صورت و سر دیگه نخ رو به صورت مخالف ازش رد کنین. دو انتهای نخ رو به هم بچسبونین یا به اصطلاح همسر کنین و بکشین. به این شکل اولین خونمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. برای ادامه داخل یک از سرای نختون فرقی نداره کدوم 3 تا دونه مهره بندازین. به این شکل سومی و یا همون آخری رو تو دستتون نگه دارین. به این شکل و سر دیگه نخ رو به صورت مخالف ازش رد کنین. به این صورت دو انتهای نخ رو به هم بچسبونین و بکشین. به این شکل دومی خونمون هم تشکیل شد. برای ادامه بافت بچه ببینین اینجا ما یه نخ بالا داریم به سمت بیرون بافت و یه نخ پایین داریم که به سمت بافتمون هست. اینجا نخ پایین رو از این مهره کناریش باید رد کنیم. این مهره. به این شکل. و حالا 2 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل این نخ بالاتون. به این صورت دومی رو تو دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ ببافین. این شکلی به صورت مخالف رد کنین و همسر کنین. بچه ها همسر کردن واسه این انجام میدیم که دو انتهای نخمون وقتی که نخمون جدیده ممکنه کوتاه بلند شه. این کار که انجام بدیم دو انتهای نخمون یک اندازه است و یک اندازه میشه و دیگه کوتاه بلند نمیشه. به این شکل سومی خونمون هم تشکیل شد. برای بافت خونه بعد دوباره این نخ پایینتون رو که به سمت بافت هست از این مهره کناریش رد کنین. به این صورت و دوباره 2 تا دونه مهره بندازین داخل این نخ بالاتون و با اون یکی نختون اون سر نختون ببافین. به این شکل دومی رو دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ ببافین. به این شکل اینجا دیگه لازم نیست همسر کنین تا 3 تا خونه اول اوکی میشه بعد و بکشین. به این شکل خونه 4ممون هم تشکیل شد. الان رسیدیم به آخرین خونه از این مکعبمون. بچه اینجا نخ پایین رو که به سمت بافت هست رو علاوه بر این مهره کناریش این مهره از این مهره هم برات کنیم، یعنی در مجموع از 2 تا مهره. همین شکلی که رد میکنین محکم بکشین. کشیدن نختون محکم باعث میشه کارتون در انتها انسجام بیشتری داشته باشه. خیلی خب بچه اینجا میخوایم خونه آخر رو ببافیم. یه دونه مهره بردارین و بندازین داخل یکی از سرای نختون. فرقی نداره کدوم. به این شکل و با سر دیگه نخ ببافین. به این صورت. محکم بکشین. خیلی خوب اینجا اولین مکعبمون تشکیل شد به این صورت که میبینین. برای ادامه کار دوباره دقیقا میخوایم روی همین مکعب یه مکعب دیگه ببافیم. بچه‌ها میخوام اینجا بهتون بگم که چجوری مهره اضافه میکنیم. اینو توی همه ویدیوها میگم ولی ممکنه اولین ویدیو باشه.
از بچه‌هایی که این چندمین ویدیوشونه عذر میخوام، ولی خب بچه‌ها واسه شما هم یه مرور میشه. الان اینجا ببینین بین دو سر نخمون یه دونه مهره هست، میبینین؟ اینجا قراره یه خونه 4 تایی دیگه تشکیل بدیم. روند بافت تا الان به همین شکل بود. پس یه دونه‌شو که داریم، چند تا دیگه میخوایم؟ 4 منهای 1 3. 3 تا دونه مهره برداریم و بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم. به این شکل. سومی رو تو دستتون نگه میدارین و با سر دیگه نخ میبافین. به این شکل میکشین. اولین خونمون از مکعب دوممون تشکیل شد، به این صورت که میبینین. برای بافت خونه بعد نخ پایینتون رو بچه‌ها، این نخ که به سمت بافت هست رو از مهره کناریش رد کنین. به این صورت. الان بین دو سر نختون چند تا دونه مهره هست؟ 2 تا دونه. پس چند تا دونه دیگه بعد مهره اضافه کنیم؟ یه خونه 4 تاییه، 4 منهای 2 2 تا. پس 2 تا دونه مهره برمی‌داریم و میندازیم داخل این نخ بالا. به این شکل دومی رو تو دستتون نگه می‌دارین و با سر دیگه این نخ میبافین. به این صورت و میکشیم. به این شکل دومی خونمون هم تشکیل شد. برای بافت خونه بعد دوباره نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم. اینجا هم دوباره بین دو سر نخمون 2 تا دونه مهره هست، پس 2 تا دونه میندازیم داخل نخ بالا و با سر دیگه نخ میبافیم. به این شکل دومی رو دستتون نگه میداریم و با سر دیگه نخ میبافیم. محکم بکشید. دوباره رسیدیم به خونه آخر این مکعبمون. خونه آخر نخ پایین رو باید علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد کنیم. حالا اینجا رو نگاه کنین. بین دو سر نختون 1 2 3 3 تا دونه مهره هست. این خونه هم یه خونه 4 تاییه. پس چند تا دونه دیگه مهره میخوایم؟ دقیقاً 4 منهای 3 1. یه دونه مهره میندازین داخل یکی از سرای نختون، فرقی نداره کدوم. به این شکل و با سر دیگه نخ میبافیم. بچه ها اینجا که داریم هی روی هم دیگه مکعب میبافیم، اگه دیدین سر یکی از نخاتون خب بلندتر از اون یکی سر نختونه، خب مثلا اینجا واسه من این نخم الان بلندتره. وقتی میخوایم مکعب جدید رو شروع کنین 3 تا مهره‌تون رو بندازین داخل اون نخی که الان بلندتره. این باعث میشه که چند تا مکعب بافین دوباره مثلا هم اندازه بشن و اگه دیدین دوباره مثلا اون بلندتر شد از اون مکعب رو شروع کنین. این کمکتون میکنه یهو در آخر یه نختون مثلا 50 سانت نباشه یکیش 10 سانت. حالا اینجا دوباره شروع مکعبه. بگید ببینم باید چی کار کنیم؟ دقیقاً باید 3 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل یکی از سرای نخمون. به این شکل سومی رو تو دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ به این صورت ببافین. اینجا اولین خونه‌تون از این مکعب تشکیل شد. بگید ببینم اینجا خونه دومش رو باید چجوری ببافیم؟ دقیقاً باید بیایم نخ پایین رو که به سمت بافت هست از مهره کناریش رد کنیم. اینجا رو باید چیکار کنیم؟ چند تا دونه مهره اضافه کنیم؟ بگید ببینم. دقیقاً 2 تا دونه مهره میندازیم داخل نخ بالامون و با نخ پایین میبافیم. به این شکل. به این صورت خونه دوممون هم تشکیل شد. خونه بعد رو باید چیکار کنیم؟ دقیقاً همون کاری که خونه قبل کردیم. نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم. 2 تا دونه مهره میندازیم داخل نخ بالا و با نخ پایین میبافیم. به این شکل. الان رسیدیم به آخرین خونه از این مکعب. اینجا رو بگید باید چیکار کنیم؟ دقیقاً نخ پایین رو باید بیایم علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد کنیم. در مجموع از 2 تا مهره.
و با یه دونه مهره بافت رو به اتمام برسونیم. به این شکل این مکعبم تشکیل شد. بچه ببینین روند بافت دقیقا مثل این دوتا مکعب آخریه که با هم دیگه بافتیم. همین روند رو ادامه بدین. منم میرم ادامه میدم. وقتی که طول دو انتهای نختون به تقریبا 15 الی 20 سانت رسید، باید نختون رو رد کنیم و نخ جدید اضافه کنیم. من میرم ادامه میدم. نخم کوتاه شد. به همون 15 سانت 20 سانت آخرش که رسید میام پیشتون تا بهتون بگم که چیکار کنیم. خب بچه ببینین ما با هم دیگه 3 تا مکعب رو بافتیم. من الان مکعب پنجمم. خب خونه آخر از مکعب پنجم. اینجا نخم کوتاه شده همینجور که میبینین و میخوام بافت رو به اتمام برسونم، نخ جدید اضافه کنم. بچه اینجا ما خونه آخر یه دونه مهره برمی داشتیم، مینداختیم داخل نخمون رو میبافتیم. برای خونه آخر وقتی میخواین نختون رو رد کنین و نخ جدید اضافه کنین، بهتره بافت گرهی انجام بدین. حالا به چه شکل هست؟ هیچ کار خاصی نداره. این نخیتون که داخلش مهره هست رو برگردونین دوباره داخل مهرتون تا به یه شکل، این شکلی گره طور تبدیل بشه. میبینین؟ و حالا اون سر نختون رو از زیر این گره بیارین بالا. این شکل. حالا دو سر نختون رو بگیرین و بکشین. اینجا یه گره تشکیل میشه که ببرینش داخل یکی از مهرهاتون. اون وسط مهره نگه دارین که داخل بافتتون نباشه، زشت نباشه. و حالا یه سر نخ رو محکم بگیرین. من این سر نخم رو محکم گرفتم. بعد اون یکی سر نختون رو از بین کار رد کنین. حالا یعنی چی؟ یعنی همون جایی که نخ هست دوباره کارتون رو نختون رو ببرین تا اینجا دیگه نه بازم نشه، هم یکم این ستون مرواریدیتون، ستون مهره‌ایتون محکم بشه. یکم این سر نختون رو رد کنین تا اون گره بین مهرتون ثابت بشه اون وسط و بعد اون یکی سر نخم رد کنین. به این شکل وقتی هم رد میکنین محکم بکشین. حالا اون گرهمون بین مهره ثابت شده. این یکی سر نخم رد کنین. هر دو تا سر نخ رو بین کار برین. همینجور رد کنین تا هم کارتون محکم بشه هم باز نشه دیگه. به این شکل. بچه من میرم رد کنم، شما هم برین رد کنین و بعد اضافی نختون رو ببرین. کارم که تموم شد خواستم نخ جدید اضافه کنم، میام پیشتون. خیلی خب بچه من نخم رو رد کردم و اضافیش رو قیچی کردم به این شکل که میبینین. حالا دوباره تقریبا 150 سانت نخ بیارین. برای اضافه کردن نخ جدید فلسفهش به این شکله که دقیقا نختون رو ببرین جایی که نختون بوده و نختون رو رد کردین و بریدین. نخ ما کجا بود؟ این شکلی داخل یکی از این مهرهای این سر بود که این شکلی بافت رو انجام دادیم به این صورت و مکعبمون تشکیل شد. الان فرض کنین نختون جدید نیست، همون نخ قبلیه. چیکار میکردین اینجا؟ 3 تا دونه مهره مینداختین داخل یه سر نختون و مکعب جدیدتون رو میبافتین. فقط اینجا حواستون باشه تا 3 تا خونه اول نختون رو دو انتهای نخ رو به هم بچسبونین یا به اصطلاح همسر کنین و ببافین که این دو سر نختون کوتاه بلند نشه و یک اندازه باشه. اینجا برین همین شکلی ببافین کوتاه شد نختون رد کنین، همین شکلی بافت گرهی بزنین، ادامه بدین کار رو تا وقتی که ستونتون به یه ستون 19 خونه‌ای برسه. الان نگاه کنین من 1 2 3 4 5 تا خونه بافتیم با هم دیگه. این ستونمون 5 تا مکعب داره. خب همین رو ادامه بدین تا وقتی که 19 تا مکعب بشه. من میرم میبافم، شما هم بریم ببافین و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه بافت رو بریم. خیلی خب بچه‌ها من بافتم و الان به این شکل شده 19 تا مکعب روی هم. حالا باید یکی از این دوتا انتها رو انتخاب کنیم. فرقی نداره کدوم. مثلا من این انتها رو انتخاب میکنم. به این شکلی که گذاشتم جلوم شما هم بذارین جلوتون و حالا باید نختون رو وارد یکی از این 4 تا مهره کنین. بچه بهتره که همین شکلی که من دارم انجام میدم انجام بدین. یعنی همین شکلی جلو خودتون قرار بدین. ببینین من نخم رو کدوم مهره وارد میکنم که گیج نشین و اینا. الان من میخوام نخم رو وارد این مهره کنم.
به این شکل. حالا یه دونه مهره بردارین و بندازین داخل این نخ سمت چپتون، این نخ. به این شکل بچه ها ببینین میخوایم این دو طرف به هم وصل شن دیگه. باید بیاین دقیقاً قرینه این مهره رو توی این انتها این ورش هم پیدا کنیم که میشه دقیقاً اینجا. حالا این نختون رو که داخلش مهره هست از همین مهره قرینه به این صورت وارد کنیم. ببینیم به این شکل و بعد بکشید به این صورت که میبینید. حالا بچه ها بین دو سر نخمون 3 تا دونه مهره هست. این خونه هم یه خونه 4 تاییه. پس یه دونه مهره برمیداریم. اینجا همینجا ممکنه باشه، نگران نباشین، به مرور محکم میشه. یه دونه مهرهتون رو بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم. بچه ما میخوایم اینجا هر خونه رو که میبافیم بافت گرهی بزنیم، چون همینجور که میبینین خیلی باید فشار وارد کنیم و این کمک میکنه یکم محکم تر باشه. به این شکل گره رو ایجاد میکنین، سر دیگه این نخ رو از زیرش رد میکنین و حالا دو سر نخ رو بچه به هم بچسبونین. اینجا همسرم باید بکنین چون نخ جدیده و بعد بکشین. ممکنه یکم اینجا سختتون باشه ولی عیبی نداره، محکم بکشید به این شکل. نگاه کنین الان شکل نعل شد. حالا صبر کنین، به پروسه اعتماد کنین. حالا بچه ها ببینین اینجاییم ما. خب این خونه تشکیل شده، گره رو ببرین داخل مهرتون و حالا نگاه کنین ما اینجا یه نخ داریم به سمت راست و یه نخ داریم به سمت چپ. اینجا بیاید این نخ سمت راست رو، این نخ رو از این مهره کناریش که این مهره باشه و این نخ سمت چپ رو از این مهره کناریش که این مهره باشه رد کنین. دوباره اینجا بین دو سر نختون 3 تا دونه مهره هست. یه دونه مهره بندازین داخل یه سر نختون و بافت گرهی بزنین. برگردونین داخل همون مهره، گره از زیرش بیارین بالا، دو انتها رو به هم بچسبونین و بکشین محکم. یکم با دستاتون شکلش بدین و محکم باید بکشین. ممکنه اینجا یکم دستاتون اذیت شه ولی خب یکم بکشینش. گره رو ببرین داخل مهره، با دستتون اینجوری شکل بدین و حالا دوباره دقیقا همون کاری که اینجا کردیم رو انجام میدیم. یعنی چی؟ این ور تموم شد، حالا میچرخونیم اینجا دوباره نخ سمت راست رو از این مهره کناریش و نخ سمت چپ رو هم از این مهره کناریش رد کنیم. بکشین بچه، تو هر مرحله اینجا بکشین. کشش دست مهمه. به این شکل دوباره بین دو سر نختون 3 تا دونه مهره هست. با یه دونه مهره بافت گرهی بزنین. برگردونین دوباره داخل مهره، گرهتون تشکیل شد و حالا اون یکی سر نخ رو از زیرش بیارین بالا، از زیر این گره دو انتهای نخ رو به هم بچسبونین و محکم بکشید. محکم گره رو بیارین داخل مهره. با دستاتون هم تلاش کنین دایره رو شکل بدین. بچه‌ها ببینین این خونه هم تشکیل شد اینجا. حالا میرسیم به این خونه آخر که این خونه آخر لازم نیست کار خاصی انجام بدیم. 4 تا مهرش کنار همدیگه قرار گرفتن. فقط کافیه الان اینجا باید دو سر نخ رو از این 4 تا رد کنیم. فعلا از این سر نخ رو نگاه کنین
باید بیاین از این 4 تا مهره که فقط کنار هم دیگه قرار گرفتن بدون اینکه نخی ازشون رد بشه، این شکلی محکم بکشین و رد کنین. این مهره، این مهره، میبینین داره به هم دیگه نزدیک میشه. و دوباره مهره اول. به این شکل محکم باز میکشین. حالا بچه‌ها کاری که بعد اینجا انجام بدین همین شکل محکم بکشید. نگاه کنید دایرمون تشکیل شده و حالا باید بیاین هر دو سر نخ رو بین کل کار رد کنین و وقتی هم رد میکنین محکم بکشین تا این شکل دایره شکلمون ثبات بهتری پیدا کنه. من میرم رد کنم و بعد نخم رو ببرم، شما هم همین کارو کنین و بعد بیاین که ادامه کار رو با هم دیگه بریم. خیلی خب بچه، به این شکل شد. من نخم رو رد کردم و اضافیش رو بریدم. این شکلی حلقه کریستالیمون آماده است. حالا برای ادامه کار بچه‌ها یک مقدار دوباره نخ جدا کنین، همون تقریبا 150 سانت اندازه 2 تا دستتون. ما با این حلقه داخلی کار داریم. خب نختون رو بیارین و بندازین داخل یکی از این مهره‌های این داخل، مثلا اینجا یکم سختتون ممکنه بشه نخو بخوایم بیاریم بالا. از یه شیء تیز مثلا از همین نخچینم استفاده میکنم که بیاد این نختون بالا به این شکل. اینجا هم همه خونه هامون قراره خونه های 4 تایی باشه. خب الان پس بین دو سر نخم یه دونه مهره هست، 3 تا دونه مهره برمیدارم و میندازم داخل یه سر نخم، فرقی نداره کدوم. به این شکل آخری رو تو دستم نگه میدارم و با سر دیگه نخ میبافم. همسرم کنین تا 3 تا خونه اول. به این شکل اولین خونمون تشکیل شد. حالا برای ادامه نخ پایین رو از این مهره کناریش اینجا رد کنیم. حالا اینجا بین دو سر نخمون 2 تا دونه مهره هست. پس برای اینکه تبدیل بشه به یه خونه 4 تایی 2 تا دونه مهره میندازیم داخل این نخ بالامون به این شکل و با نخ پایین میبافیم. همسر کردنم یادتون نره. خونه بعد رو هم به همین منوال نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنی. این مهره کناریش از همین مهرهای این داخله که شروع کردیم ازش. هی میری مهره بعد نخ پایین هم مهره کناریش که مهره بعدی باشه و ادامه کار. اینجا چون دایره شده به هم نزدیکن این شکل بعد با شیء تیز نخ رو بیارین بیرون به این شکل. و دوباره اینجا هم بین دو سر نخمون 2 تا دونه مهره هست. پس با 2 تا دونه مهره بافت رو تکمیل میکنیم به این شکل. دومی رو نگه میداریم و با سر دیگه نخ میبافیم به این شکل. بچه ها همین روند رو ادامه بدین. الان با هم دیگه 3 تا دونه خونه رو بافتیم. همین منوال رو با همین ترتیب که نخ پایین از مهره کناریش رد میشه 2 تا دونه مهره داخل نخ بالا انداخته میشه و بافته میشه. همین روتین رو ادامه بدین تا یه دور بزنین و برسین به اول کار. من میام که خونه آخر رو با هم دیگه ببافیم. خیلی خب بچه ها ببینین من بافتم. الان رسیدیم به خونه آخر. خونه آخر نخ پایینتون رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره از این خونه اولتون هم باید رد کنید. بچه اگه میدیدین نختون رد نمیشه ممکنه مثلا این شکلی مثل من خم شده باشه. یکم ببریم با قیچیتون تا تیز شه راحت تر رد شه. حالا بین دو سر نختون 3 تا دونه مهره هست. برای اینکه تبدیل بشه به یه خونه 4 تایی یه دونه مهره میخوایم که میندازیم داخل یه سر نخمون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ میبافیم به این شکل.
این ردیفمون تشکیل شد. میبینین اینجوری یه دور زدیم به این شکل. بچه حالا برین ادامه نختون رو بین کار رد کنین تا دیگه این هم باز نشه و هم کارتون محکم تر بشه. من میرم رد کنم و بعد بیام بهتون بگم که در ادامه چی کار کنین. خیلی خب بچه ها، ببینین من نخم رو رد کردم، الان محکم شد و اضافیش رو بریدم. الان برای ادامه دوباره تقریبا 150 سانتی اندازه 2 تا دست بازتون نخ جدا کنین و نختون رو بندازین داخل یکی از این مهره‌های این لبه کار به این شکل. و حالا این ردیف هم شروع کنین به بافت. دقیقا مثل همین ردیف قبلی است. الان بین دو سرنختون یه دونه مهره هست، پس واسه اینکه تبدیل بشه به یه خونه 4 تایی 3 تا دونه مهره برمی‌دارین، میندازین داخل یک از سرای نختون، فرقی نداره کدوم، و ادامه میدین. ادامهش هم که مثل همین روتین این ردیفه که نخ پایین از مهره کناریش و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره میندازین و میبافین. فقط یادتون باشه تا 3 تا خونه اول همسر کنین و ببافین چون نختون جدیده کوتاه بلند نشه. بچه این ردیف رو ببافین. من این ردیف رو میبافم. من میخوام این ردیف های این شکلیم 2 تا دونه باشه. بچه من اینجا از آگنده اومدم یه نکته مهم بهتون بگم. اینجا تعداد ردیفایی که میبافیم بهتره بیشتر باشه، یعنی 3 تا 4 تا 5 تا بیشتر ببافینش، چون اینجا ما زیر کارمون شمع روشن میکنیم و هر چقدر ارتفاع کارمون بیشتر باشه فاصلش با شعله بیشتر میشه. اون سقفی که قرار میگیره روی کار فاصلش با شعله بیشتر میشه و احتمال اینکه اگه بخواد آب بشه مهره‌های روی سقف کمتر میشه. پس شما این تعداد ردیفا رو بیشتر کنین. 4 تا 5 تا کنین فکر می‌کنم اوکی باشه. من اگه برگردم عقب الان دوباره این شکلی میبافمش، یعنی 4 5 تا میبافمش. احتمال اینکه آب بشه کمه بچه‌ها، چون که ببین این نکته هم حواستون باشه. حالا در ادامه ویدیو آخر ویدیو هم میگم اینو که دوباره یادتون نره، یادآوری میکنم، ولی اینجا هم بگم وقتی کار تموم کردین بافتین، وقتی شمع رو میذاریم وسط کار حتما وسط باشه، جوری باشه که شعله بیفته وسط اون سوراخی که اون بالا داریم. خب این نکته رو حواستون باشه. اینم باعث میشه که مهرهاتون آب نشه. اگه شعله بیاد این ور اون ور باعث میشه که امکانش پیدا میشه که مهرهاتون آب بشه و از حالت عادیش خارج بشه. الان یکیشو بافتیم، یکی دیگه هم من میبافم. اینجا به سلیقه خودتونه، ببینین دوست دارین چقدر ارتفاع بگیره. من میرم میبافم این ردیفمو، شما هم هر چقدر میخواین ببافین و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه بافت رو بریم. خیلی خب بچه‌ها، ببینین من ردیف دومم رو هم بافتم. اینجا شما بهتون گفتم به تعدادی که دلتون میخواد ردیفا رو میتونین افزایش بدین. حالا برای ادامه کار دوباره تقریبا 150 سانت نخ جدا کنین. و اینجا بچه‌ها میخوایم خونه‌های 5 تایی ببافیم با هم دیگه. فقط اینجا ببینین مهرهای این لب رو میبینین. اینجا باید بیاین نختون رو از 2 تا مهرهای کناری همدیگه رد کنین، مثلا این 2 تا به این شکل. بهتون گفتم اینجا میخوایم خونه‌های 5 تایی ببافیم. الان بین دو سر نخمون 2 تا دونه مهره هست، پس 3 تا دونه مهره میاریم و میندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم. به این شکل سومی رو تو دستتون نگه میدارین و با سر دیگه یه نخ به این شکل همسر میکنین و میبافین. به این صورت اولین خونمون که یه خونه 5 تایی هست تشکیل شد. الان برای ادامه بچه ببینین یه نخ بالا دارین که به سمت بافت هست و یه نخ پایین دارین که به سمت بیرون بافت هست. این نخ پایین رو از 2 تا مهره کناریش رد کنین به این شکل. الان بین دو سر نختون 3 تا دونه مهره هست. این خونه هم یه خونه 5 تاییه، پس 2 تا دونه مهره برمیدارین و میندازین داخل این نخ بالا و با نخ پایین میبافین به این شکل. دومی رو دستتون نگه میدارین و با سر دیگه نخ به این شکل همسر میکنین و میکشین. دومین خونمون هم که یه خونه 5 تایی هست تشکیل شد. برای بافت خونه بعد دوباره این نخ پایینتون که به سمت بیرون کار هست رو از 2 تا مهره کناریش رد میکنین. دوباره بین دو سر نختون 3 تا دونه مهره هست، پس بافت این خونه رو با 2 تا دونه مهره تکمیل میکنین.
خونه بعدی هم تشکیل شد. بچه همین شکلی بافت رو ادامه میدین. نخ پایین از 2 تا دونه مهره کناریش رد میشه و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافت میشه. همین روند رو ادامه بدین. منم ادامه میدم، میام که خونه آخر رو با هم دیگه ببافیم. خیلی خوب، به این شکل بچه‌ها رسیدیم به خونه آخر. خونه آخر نخ پایینتون رو علاوه بر 2 تا مهره کناریش از این مهره از این خونه اولمون هم رد میکنیم، یعنی در مجموع از 3 تا مهره. به این شکل و الان بین 2 سر نخمون 4 تا دونه مهره هست. این خونه آخر هم یه خونه 5 تاییه، پس یه دونه دیگه مهره میخوایم. یه دونه میندازیم داخل یه سر نخمون، فرقی نداره کدوم. و حالا خونه آخر رو هم با بافت گرهی به اتمام میرسونیم. این شکلی گره تشکیل میدین، سر دیگه نخ رو از زیرش رد میکنین و 2 انتهای نخ رو محکم میکشین. گره رو میبرین داخل یکی از مهرهاتون، من اینجاست. و حالا یه سر نخ رو رد میکنیم تا گره ثابت شه و بعد سر دیگه نخ رو رد میکنیم تا این قسمت محکم بشه و ثبات پیدا کنه. بچه من میرم رد کنم، شما برین رد کنین، اضافیش رو ببرین و بعد بیاین که بهتون بگم که چی کار کنین. به این شکل من نخم رو رد کردم و الان این شکلی شد. بچه اینجا کارمو به اتمام رسیده. اینجا رو باز میذاریم چون که وقتی شمع رو بذاریم اینجا شعله مستقیم به مهرهامون برخورد نکنه. بچه اومدم نکات ایمنی رو دوباره بهتون بگم. بچه کاری که میتونین بکنین که احتمال آب شدن مهرهاتون کمتر بشه اینه که بهتون گفتم توی ویدیو بهتره که ارتفاع اون خونه‌های 4 تاییتون که اینجا 2 ردیف من بافتم رو بیشتر کنین. 4 تا 5 تا به بالا، نمیدونم هر جور که سلیقتونه. و اینکه حواستون باشه وقتی شمع رو دارین میذارین زیر کار جوری باشه که وقتی شعله روشنه قشنگ وسط اون سوراخی که اون بالا داریم بیفته، چون این ور اون ور شدنش باعث میشه که مهرهای لب سقف رو آب کنه. خب حواستون باشه وقتی دارین روشن میکنین این رویی رو، این چیزی که الان بافتیم رو به شکل قرار بدین که شعله بیفته وسط سوراخ. حتما اینو حواستون باشه و به این شکل باشه. اینم از این. بچه اگه از این آموزش لذت بردین لطفاً ویدیو رو لایک کنین و کانال رو سابسکرایب کنین تا من متوجه بشم که ویدیو رو دوست دارین و با اشتیاق و انگیزه بیشتری واسهتون ویدیوهای بیشتری بذارم. اگه از این آموزش لذت بردی بهت پیشنهاد میکنم پلیلیست سفره 7 سین رو نگاه کنی و یه سفره 7 سین خاص و متفاوت از هر سال با هنر دستات ببافی. مرسی که تا آخر تماشا کردی. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.